حضرت امام جعفر صادق علیه السلام میفرمایند که حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در یکی از خطبه هایشان فرموده که ای مردم، از برای شما هست آموزه های دین و پرچم های دین، خودتان را به این آموزه ها و پرچم های دین برسانید و از برای شما هست یک انجامی، یک منزلگاه مقصودی، خودتان را به اون منزلگاه مقصود سعادت و تقوا برسانید و بدانید که مؤمن همیشه بین دو خوف عمل می کند. مؤمن همواره بین بین دو خوف، بین اجل قد مضى لا يدري ما الله صانع فيه. یک خوف مؤمن از گذشته هست که زندگیش که تا حالا گذشته، گناهانی که کرده، در روز جزا با او چه کاری می شود، در قبر با او چه کاری می شود، از اینها می ترسد مؤمن. توبه می کند، استغفار می کند. مؤمن بین دو خوفه، یکی خوف از گذشته، کارهایی که انجام دادم، زندگیم که گذشته، و خب اونها روز قیامت حساب اونها چگونه بدهم، یکی خوف اینه. و اجل قد بقی لا یدری ما الله قاض فیه، و یکی آیندهش که زندگی روزگارش که مانده، ایام روزگارش که هنوز نگذشته، تا مرگش باقی مانده، که در این ایام خدا با او چی کار میکند، چه بر سر راه او میآید، درسته؟ چه گناهی از او خدای نخواسته سر بزند، از اینم میترسد. فلیأخذ العبد المؤمن من نفسه لنفسه و من دنیاه لآخرته. پس انسان مؤمن الان که زندگی دارد، از زندگی خودش برای خودش سرمایه گذاری کند. الان که شما چند سبایی هستی، از این سرمایه گذاری بکن برای خودت، نسبت به گذشتت استغفار بکن، نسبت به آینده‌ات احتیاط. و من دنیاه لآخرته، از دنیا توشه بگذار، سرمایه گذاری کن برای آخرتت. و فی الشیبة قبل الکبر، و در جوانی قبل از پیری، قبل از پیر شدن در جوانی، بله، راه نیکی را پیشه کن. و فی الحیات قبل الممات، و تا زنده هستی، قبل از این که انسان از دنیا بره، تا که زنده هستی، راه استغفار، راه توبه، راه طلب مغفرت پروردگار عالم و عمل خیر، این را پیشه بکن. فوالذی نفس محمد صلی الله علیه و آله و سلم بیده ما بعد الدنیا من مستعتب. قسم به آن خدایی که جان عزیز حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در دست اوست، بعد از مردن، این که یک بار نفس اینجا رسید، دیگر این توبه در کار نیست که شما خدا رو اون زمان راضی بکنید. بعد از مردن، همین که مردید و از این دنیا رفتید، دیگر چی می شود؟ دیگر فرصت توبه پایان، عمل پایان می شود. دیگر در اونجا دیگر عمل نیست. و ما بعدها من دار الا الجنت و النار. و بعد از مردن یا جنت یا نار، یا بهشت یا نار، دیگر این دو راهیه، دیگر هیچ چیز دیگر نیست. اونجا توبه محل توبه نیست. پس از الان که در دنیا هستی، این زندگیت را بسیار غنیمت بشمار. لحظات زندگی خودت را برای عاقبت و دخانه ابدی خودت به کار ببر. در جوانی قبل از پیری و در زندگی قبل از مردن، بله، این کار رو انجام بده. خیلی خوب دوستان عزیز، الان من یک دو حدیث دیگر رو میخوانم، بعد تلفن‌ها رو جواب میدیم و بیشتر تلفن‌ها امروز از تیک تاک خواهد بود به یاری خدا. بله، تیک تاک. من علم، داوود رقی میگوید که از امام جعفر صادق علیه السلام درباره این آیه وافی الهدایه در سوره مبارکه رحمان پرسیدم: ولمن خاف مقام ربه جنتان. هر کسی که بترسد از این که من در پیشگاه خدا باید جواب بدهم، مورد سوال قرار میگیرم، از برای او دو بهشته. فرمود: من علم ان الله یراه و یسمع ما یقول و یعلم ما یعمله من خیر او شر فیحجزه ذلك عن القبیح من العمل. هر کسی که این عقیده را داشته باشد، این علم را داشته باشد، این ایمان را داشته باشد، این یقین را داشته باشد که خداوند متعال میبیند و خداوند متعال میشنود، هر چیزی که ما بگوییم، هر چیزی که ما انجام بدهیم، چه او خوب باشد یا بد باشد، خدا میبیند و میشنود. و این علم و عقیده و این ایمان
مانع بشود که انسان عمل قبیح، عمل بد انجام بدهد. فذلك الذي خاف مقام ربه و نهى النفس عن الهوا فإن الجنة هي المأوا. پس همان کسی هست که او از خدایش ترسیده که خدا مرا می‌بیند، خداوند متعال بله میشنود، خداوند متعال تمام اعمال من را می‌بیند، پس من عمل بد انجام نمیدم. پس این کسیه که نفس خود را از هوای نفس جلوگیری کرده، از کارهای بد جلوگیری کرده و خداوند متعال او را بهشت میبرد، جایش بهشت. حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند لا یکون المؤمن مؤمنا حتی یکون خائفا راجیا. مؤمن تا اون زمانی مؤمن نیست که هم خائف باشد هم راجی، هم از خدا بترسد که اعمالم بده، اعمالم کافی نیست، و هم امیدش به پروردگار عالم که خدای من بسیار رحیم. بله، عمل خیر انجام بدهد اما عمل خیر خود را لایق پروردگار عالم نداند. مثل این که شما به پیشگاه یک پادشاه بسیار عظیم تحفه میبرید. تحفه شما چیه؟ مثلا شما بهترین ماشین خریدی، لایق پادشاه نیستون. پادشاه از اون ماشینا و چیه؟ اون نوکرای پادشاه از اون ماشینا داره. شما برای پادشاه چی میبری؟ یک پادشاهی که خزائن و زمین و آسمان. هیچی نداریم که ما لایق تحفه‌ای که لایق درگاه خدا باشه نداریم. هیچی، اعمال ما لایق او نیست. حج ما، نماز ما، روزه ما، هیچ کدامش لایق پروردگار عالم نیست. شرمنده. گناهان ما که بی حد و بی حساب. پس چی؟ مؤمن همیشه باید خائف باشد و از جانب دیگر باید امیدوار باشد. این پادشاه بسیار مهربان، بسیار عظیم، بسیار بخشنده است، بسیار مشکل گشای، بسیار جواد و کریم. اصلا بله، به بهانه یک یا حسین بگی او میبخشد، یک یا علی بگی او میبخشد، یک صلوات بر محمد و آل محمد علیهم السلام بگویی او راضی میشود، میبخشد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. ولا يكون خائفا راجيا حتى يكون عاملا لما يخاف و یرجو. و انسان تا اون زمان خائف و راجی نیست، تا اون زمانی که عمل بکند. مؤمنی که خوف دارد از عذاب الهی، باید از برای اینکه از عذاب الهی دور شود باید عمل کند، از گناه دوری کند. و مؤمنی که امید بسته به رحمت پروردگار عالم، برای رسیدن به مغفرت خدا باید عمل بکند، خودش را بله آنچنان بکند که بهترین تلاشش را بکند که خدا بد نظر لطف به او بنماید.